دوستان عزیزان، درود و مهر. امروز میخوام بریم سراغ شلمین کردستان، یک غذای سنتی و پرخاصیت که بهترین انتخاب برای روزهای سرد ساله. شلمین با مواد مغذی و طبیعیش نه تنها خوشمزه است، بلکه یه ضد سرماخوردگی عالی هم محسوب میشه. با من همراه باشید تا این غذای بی‌نظیر رو درست کنیم. مواد لازم: شلم، نخود، عدس، مغز گردو، برگ زردآلو، گوشت گوسفندی سردست، پیاز و ادویه هم شامل نمک، فلفل سیاه، زردچوبه و پودر گشنیز هستش. من اندازه های دقیق و داخل دیسکریپشن نوشتم. حالا شلمی که داریم و من میریزم داخل ظرفی. ببینید عزیزان، اگه شلم تو شهر شما نبود میتونید به صورت اینترنتی سفارش بدید و بعد از اون آب بهش اضافه میکنم و میذارم به مدت 2 ساعت و نیم این شلم‌ها کاملا خیس بخورن. این غذا انقدر خاصیت زیادی داره که در این منطقه در فصل سرما برای پیشگیری یا کمک به بهبود سرماخوردگی از این غذای خوشمزه استفاده میکنن و بعد از 2 ساعت و نیم دیگه شلم‌ها کاملا آماده است و میذارم کنار. و پیازی که داریم من به صورت اسلایسی ریزش کردم و شما هر مدلی که دوست دارین میتونین پیازا رو ریز کنین، ولی سعی کنید که حتما از پیاز فراوان استفاده بکنید که طعم غذا رو بی نهایت خوشمزه میکنه. داخل قابلمه من کره حیوانی ریختم و بعد از اینکه داغ شد پیازهایی که ریز کردم و بهش اضافه میکنم و هم میزنم و میذارم تا پیازها کمی نرم و شیشه‌ای بشن. و همین اولی ویدیو هم میگم دم کردستانی های عزیزمون گرم با این غذای فوق‌العاده مقوی و پرخاصیت و خوشمزه شد. و بعد از اینکه کمی نرم و شیشه‌ای شد حالا ادویه ها رو بهش اضافه میکنم: زردچوبه، پودر گشنیز. ببینید تو رسیپی اصلیش پودر گشنیز نبود، پس قابل حذفه. فلفل سیاه هم میزنم و میذارم تا ادویه ها تف بخورن و عطر ادویه ها آزاد بشه و بعد از اون گوشت رو بهش اضافه میکنم. ببینید زمانی هم که گوشت رو اضافه کردید، همین که گوشت کمی تف خورد و رنگ گوشت تغییر کرد کافیه، نیازی به سرخ کردن بیش از حد نیستش. ببینید شلم از برگ‌های شلغم همراه بلغور گندم و انگور قرمز تهیه میشه و شلم به صورت کاملا سنتی توسط افراد قدیمی در فصل تابستون درست میشه. یه چیزی هم هست شبیه به ترخینه و تقریبا طعم ترشی هم داره و در فصل زمستان هم از این شلم استفاده میکنم. و حالا نخودی که از 24 ساعت قبل من خیس کردم و به گوشت اضافه میکنم و یه هم میزنم تا با هم دیگه مخلوط بشن و بعد از اون آب جوش بهش اضافه میکنم. واقعا دست به کار بشیم و این غذای مقوی و پرخاصیت رو درست کنیم، بی‌نظیر بود. و بعد از اینکه آب جوش رو اضافه کردم حالا شلم‌ها رو بهش اضافه میکنم. ببینید شما میتونید بذارید گوشت با نخود کاملا بپزه و بعد از اون شلم رو بهش اضافه کنید، ولی من همین اول کار شلمم بهش اضافه کردم و خیلی هم خوشمزه تر به نظر من شد چون کاملا جا میافته. ولی اینکه باید در طی زمان پخت حتما چندین مرتبه هم بزنید که شلم‌ها ته نگیره. و حالا من اینجا یه هم میزنم و بعد از اون دیگه سر قابلمه رو میذارم و میذارم اینا تا کاملا بپزه. و بعد از اینکه دیگه شلمامون دیگه تقریبا ببینید حالت پخته و لابدار شد و نخود و گوشتم کاملا پخت، حالا من اینجا یه هم میزنم. واقعا یکی از پرخاصیت ترین و مقوی ترین غذاهای سنتی همین شلمین کردستان بود. و بعد از اون حالا من بهش عدس‌ها رو اضافه میکنم. ببینید عدس رو ما همون اول اضافه نمی کنیم چون به خاطر اینکه زمان پخت عدس کمه و اگه بذاریم از همون اول با گوشت و نخود بپزه کاملا له میشه. و حالا من اینجا یه هم میذارم تا کاملا با هم دیگه مخلوط بشن و دیگه میذارم تا این عدس هم کاملا بپزه. و اینجا دوباره یه هم میزنم. گفتم در طی زمان پخت حتما باید چندین مرتبه هم بزنید. دوستان عزیزم خوشحال میشم که غذای سنتی و اصیل شهرتون رو برام کامنت کنید و در اولین فرصت آموزش اون غذای خوشمزه رو براتون میذارم.
و بعد از اون برگه زردآلو و گردو رو بهش اضافه میکنم و یه هم میزنم. ببینید تو رسیپی اصلی شلمین کردستان کشمش هم داشت ولی سلیقه من نبود و من حذفش کردم و شما میتونید که از کشمش هم استفاده بکنید. حالا یه هم میزنم تا کاملا با هم دیگه مخلوط بشن و زمان پخت این شلمین تقریبا 3 ساعت و نیم تا 4 ساعت با حرارت کم بود و اینجا دیگه سر قابلمه رو میذارم تا این مواد کاملا بپزه و جا بیفته. و بعد از اون تقریبا 1 ربع آخر من نمک رو بهش اضافه کردم و یه هم میزنم تا کاملا با هم دیگه مخلوط بشن. و دیگه میذارم تا این شلم کاملا جا بیفته و بعد از 1 ربع دیگه شلم خوشمزه ما آماده است. اینم از شلمین کردستان ما. امیدوارم این غذای مقوی و پرخاصیت رو درست کنید، در کنار خانواده از خوردنش لذت ببرید. و بعد من در آخر مقداری هم پیاز چیپسی روش ریختم و خیلی هم خوشمزه میکنه و به شما پیشنهاد میکنم که حتما بریزید. ممنون از همراهی همیشگیتون. تا یه خوشمزه دیگر، بدرود.